امشب در 24 پاسخ تهران به دور اول مذاکره با آمریکا همزمان با سفر نتانیاهو به واشنگتن. نخست وزیر اسرائیل گفته سرنوشت جمهوری اسلامی محور اصلی گفتگوی او با ترامپ. همزمان با افزایش تعداد جنگنده‌های رادارگریز ایالات متحده در خاورمیانه، رسانه‌ها در آمریکا میگن سامانه‌های پدافندی پاتریوت و تاد در اطراف ایران تقویت شدند. و فشار حداکثری آمریکا برای قطع درآمد نفتی جمهوری اسلامی. مؤسسه کپلر از افت خرید نفت ایران از سوی چین به حدود 1 میلیون بشکه در روز خبر داده. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. دقایقی پیش رئیس جمهوری آمریکا در مصاحبه تلفنی با کانال 12 اسرائیل گفته که اگر امکان دستیابی به توافق با ایران فراهم نشه، آمریکا مجبور به انجام اقدامی سخت علیه جمهوری اسلامی خواهد شد. او گفته موضوع موشک‌های ایران هم باید در توافق احتمالی باشه. در همین حال دبیر شورای عالی امنیت ملی ایران با سفر به عمان با مقامات این کشور دیدار کرده. رسانه‌های جمهوری اسلامی ابتدا گفتند علی لاریجانی پیام مهمی به عمان منتقل کرده، اما تلویزیون دولتی ایران بعداً گفت وزیر خارجه عمان نامه‌ای به لاریجانی تحویل داده. جزئیات محتوای دیدارها اعلام نشده و گفته میشه لاریجانی بعد از عمان راهی قطر شده. این در حالی که بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل هم در راه آمریکاست. نتانیاهو گفته محور اصلی گفتگوی او در کاخ سفید جمهوری اسلامی و شبکه CNN هم اعلام کرده قرار نتانیاهو با ترامپ درباره گزینه‌های نظامی احتمالی علیه ایران صحبت کنه. در همین لحظه که الان صحبت می‌کنیم هواپیمای بال صهیون نخست وزیر اسرائیل بر فراز اقیانوس آرام در حال پرواز به سمت آمریکاست. بابک اسحاقی خبرنگار ما هم در همون پرواز با شماره دیگری از خبرنگاراست و همین لحظاتی پیش این گزارش کوتاه رو فرستاد. پرواز بنیامین نتانیاهو به سوی واشنگتن همچنان ادامه داره. من از هواپیمای دولت اسرائیل، هواپیمایی که بنیامین نتانیاهو را به سوی واشنگتن میبره گزارش دیدم. این اولین باری هستش که یک خبرنگار ایرانی در هواپیمای بالهای سیون، هواپیمای شخصی نخست وزیر اسرائیل، این اجازه را پیدا کرده که او را همراهی بکنه و شاید این نشان از موقعیت و حساسیت مسئله ایران برای اسرائیل داره. بنیامین نتانیاهو قرار هستش که در این دیدار با دونالد ترامپ فردا دیدار بکنه و مسائلی که برای اسرائیل در حقیقت خط قرمز هستش را با دونالد ترامپ رو در رو شفاف سازی بکنه. در کنار اون مایک هاکبی سفیر ایالات متحده در اسرائیل هم در این سفر بنیامین نتانیاهو را همراهی میکنه. مایک هاکبی یکی از شخصیت‌هایی هستش که به شدت با مذاکرات با جمهوری اسلامی مخالف هستش و خواهان سرنگونی جمهوری اسلامی هستش. حال تا چه حد هاکبی میتونه در دیدار بنیامین نتانیاهو و ترامپ تاثیرگذار باشه باید منتظر بود و فردا دید. بابک اسحاقی، هواپیمای بالهای سیون بر فراز آسمان. فقط اصلاح بکنم که گفتم اقیانوس آرام اقیانوس اطلس هستش که هواپیمای بال صهیون الان بر فراز اون به سمت واشنگتن دی سی در حال حرکت. در همین حال مجله نیروهای هوایی و فضایی آمریکا میگه دیروز شمار بیشتری از جنگنده‌های رادارگریز آمریکا به خاورمیانه آمدن. بنابراین گزارش 3 هواپیمای سوخترسان KC-135 هم این جنگنده‌ها رو همراهی میکنن. همزمان آمریکا سامانه‌های پدافند پاتریوت و تاد رو در کشورهای خاورمیانه مثل اردن، کویت، بحرین، عربستان و قطر بیشتر کرده. خبرنگارمون سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ماست. سمیرا، پیش از هر چیز میخوام به این خبری که دقایق پیش آمد بپردازیم، صحبتی که رئیس جمهوری آمریکا با کانال 12 اسرائیل کرده و چیزی که به نظر جلب توجه میکنه پافشاری او بر این هستش که اگر توافقی هم با تهران صورت بگیره موضوع موشک‌ها هم حتما باید در اون گنجونده بشه. فرداد پیشتر هم آقای ترامپ این رو گفته بود که بحث موشکی برای ایالات متحده هم وارد هست. منتها در روزهای گذشته سیل اخباری بود مشخصا هم از سمت رسانه‌های اسرائیلی میآمد که آقای نتانیاهو میخواد این بحث موشکی رو با آقای ترامپ یادآوری بکنه و بگه این خط قرمز ماست، مبادا که با ایرانی‌ها صحبت بکنی بدون اینکه موشکی رو پیش بکشی. و الان داریم میبینیم آقای ترامپ همون موضعی که واقعا در ماه‌های گذشته داشت، در هفته آخر سال هم به شکل عمومی راجع به
راجبش صحبت کرد. همون رو در گفتگو با شبکه 12 اسرائیل و وبسایت خبری اکسیوس خبرنگارش مشترک است باراک راوید با او تلفنی صحبت کرده و همین رو گفته که راجع به غنیسازی و راجع به مسئله هسته‌ای توافقی که من بخوام بکنم، خب قطعاً که راجع به هسته‌ای صحبت میکنم. میگه اصلا شما لازم نیست که عقل داشته باشی تا بفهمی که من بحث هسته‌ای رو در توافق خواهم گنجوند. راجع به موشکی میگه که من فکر میکنم که میسره که راجع به زرادخانه موشکی با جمهوری اسلامی بخوام صحبت بکنم. بیشتر بحث انباشت و زرادخانه رو کرده. بحث برد و رنج رو من در این مصاحبه ندیدم که آقای ترامپ مطرح کرده باشه، ولی این جزئیاتش واقعا اهمیتی نداره. مهم این هست که در این شرایط که بسیاری فکر میکنند آقای نتانیاهو داره میاد اینجا چون سر موشکی اختلاف وجود داره و راجع به اون اختلاف صحبت بکنند، آقای ترامپ داره میگه که راجع به موشکی ما مذاکره با طرف جمهوری اسلامی خواهیم کرد و میسر میبینه که اون بحث رو بخواد پیش بکشه در گفتگوها. این یکی از نکات مهم هست. نکته دیگه این سفر نتانیاهوست که یک هفته جلو افتاد. خیلی گمان زنی راجبش بود که چرا 22 بهمن، چرا یه هفته افتاد جلو. برخی میگفتن به خاطر اون جلسه هیئت صلح روز پنجشنبه هفته آینده میخواد اون آقای نتانیاهو اون هول و هوش واشنگتن نباشه. آقای ترامپ در این مصاحبه میگه به خاطر داستان خود منه، به خاطر نوع برنامه‌ریزی‌های روزانه منه، من وقت نداشتم هفته آینده، به خاطر همین نتانیاهو یک هفته زودتر داره میاد. این هم یک از معماهایی بود که به نظر میرسه آقای ترامپ حلش کرده. لاریجانی سفرش هست که اون هم بسیار مهمه. در همین گزارشی که اکسیوس تهیه کرده به سفر لاریجانی در کنار سفر نتانیاهو پرداخته شده و آقای لاریجانی امروز در مسقط بوده در عمان، فردا قرار هست که به قطر بره و نتانیاهو هم فردا پای هواپیما راجع به دلیل سفرش به ایالات متحده صحبت کرده. بریم اون بخش رو گوش بدیم، بیشتر راجع به لاریجانی صحبت خواهیم کرد. من حالا برای هفتمین بار برای دیدار با پرزیدنت ترامپ از زمان انتخاب ایشان در دوره دوم راهی ایالات متحده هستم. فکر می‌کنم این مسائل نشان دهنده نزدیکی منحصر به فرد در روابط استثنایی است که ما با ایالات متحده داریم. هم رابطه شخصی من با رئیس جمهور و هم رابطه دولت اسرائیل با ایالات متحده، چیزی که در تاریخ ما بی سابقه بوده است. در این سفر ما درباره مجموعه‌ای از موضوعات گفتگو خواهیم کرد. غزه، منطقه، اما البته در درجه اول و پیش از هر چیز مذاکره با ایران. من دیدگاه‌های خود را در مورد اصول مذاکره، اصولی که حیاتی هستند، به رئیس جمهور ارائه خواهم داد. به عقیده من این اصول نه تنها برای اسرائیل بلکه برای هر کسی در جهان که خواهان صلح و امنیت در خاورمیانه است اهمیت دارد. فرد دیدگاه رو ارائه کردن، اون چیزی که آقای نتانیاهو الان داره راجبش صحبت میکنه، بحث یک نگرانی رو ممکنه که پیش بیاره. آقای ترامپ در مصاحبه که با اکسیوس کرده خیلی جالب راجب این صحبت میکنه. میگه نتانیاهو نباید نگران هیچ چیزی باشه. هیچ جای نگرانی برای بنیامین نتانیاهو وجود نداره، چون اون هم مثل من دنبال یک توافق خوب هست. ما در یک سال گذشته که آقای ترامپ وارد کاخ سفید شده ندیدیم که کاری کرده باشه که در تعارض با خواسته های بنیامین نتانیاهو در طولانی مدت و در اون تصویر بزرگتر بخواد قرار بگیره. اما بپردازیم به بحث لاریجانی، چون اون سفر هم سفر مهمی بود، مخصوصا اون پوشه یا اون نامه، اون کاغذی که خودت هم بهش اشاره کردی جنجالی بود یک مقدار. نوع پوشش خبرش در رسانه‌های ایران ابتدا گفتن که این طرف جمهوری اسلامی بوده که با یک نامه وارد عمان شده، ولی روشن شد که این نامه رو البوسعیدی داده به آقای لاریجانی. نامه هم یه مقدار متفاوت سر و شکلش مثلا با اون چیزی که شینزو آبه فقید یک زمانی از سمت ژاپن آورده بود برای علی خامنه‌ای، اون موقع هم ترامپ از اون خواسته بود. اون قشنگ یک نامه بود، یعنی یک پاکت نامه رو میشد دید. این یک پوشه است، یک پوشه پلاستیکی هست و روشن نیست که داخلش چه هست. اما نکته اینه که آقای لاریجانی فردا در قطر خواهد بود و اکسیوس میگه که قرار مواضع جمهوری اسلامی رو قبل از دور دوم که هفته
آینده احتمالاً خواهد بود به طرف قطری منتقل بکنه. الان این گمان زنی مطرحه که در اون پوشه آیا خواسته های ایالات متحده بوده، امروز به لاریجانی داده شده، فردا لاریجانی قرار هست جوابها رو به طرف قطری بده، نتانیاهو هم که در کاخ سفید فردا دیدار میکنه و اینها تصمیم خواهند گرفت که هفته آینده با توجه به جواب لاریجانی مذاکره‌ای در مسقط برگزار خواهد شد یا نه. ممنونم از تو سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن و میر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو با ما هستن. ممنونم از هر دوی شما. خانم برادوس، به نظر میرسه که اقیانوسی فاصله وجود داره بین دیدگاه جمهوری اسلامی با طرف آمریکایی. در همین مصاحبه‌ای که دقایق پیش پخش شد، بخشیش که آقای ترامپ با کانال 12 اسرائیل حرف زد، گفت موضوع هسته‌ای که دیگه پیش‌فرض هست. برنامه موشکی ایران هم حتما باید در یک توافق احتمالی گنجونده بشه. این در حالیه که در تهران میشنویم که حتی در مورد برنامه هسته‌ای میگن در بهترین حالت ما غنی‌سازی رو کمی رقیق بکنیم. ببینید در مورد جمهوری اسلامی، خب میدونید جمهوری اسلامی داره سعی میکنه هر جوری شده ترامپ رو قانع کنه به چیزی که میخواد روی میز بذاره، ولی موضوع اینه که خب چیزایی که ترامپ روی میز گذاشته، شرایطی که ترامپ روی میز گذاشته برای جمهوری اسلامی اینه تسلیم شدن و اینم میدونه با دانستن یک چیز به نظر من جمهوری اسلامی داره بازی میکنه، با دانستن اینکه ترامپ نمیخواد جنگی رو شروع کنه. این در جنگ 12 روزه هم بود، ترامپ نمیخواست جنگو شروع کنه و اگر میدونن که اگه جنگم شروع بشه جنگ محدودی خواهد بود. پس جمهوری اسلامی با دانستن این واقعیتی که ترامپ وارد جنگ طولانی مدت نخواهد شد، به نظر من داره سعی میکنه که به یک توافقی با ترامپ برسه و اینجا یک خب اکتر دیگه کشور مهم دیگه اسرائیله که اسرائیل یک توافق دیگری میخواهد. به نظر من توافقی که ترامپ میخواد کوتاه مدت باشه و اینکه بگه من پیروز شدم و این توافقی که با جمهوری اسلامی به نتیجه رسیدیم. توافقی که اسرائیل میخواد خب بلند مدت باشه، توافقی که ممکنه حتی با گروهی از حالا این به نظر من این حرف رو در آینده باید دوباره برگردیم و در موردش صحبت کنیم، این که آیا اسرائیل خود در داخل سیستم هم توافقی انجام خواهد داد با گروهی در داخل سیستم و اگر این پروژه‌ایه که نتانیاهو برای ترامپ میاره که اگر حتی حمله کوتاه مدت محدود بود، این حمله به رسیدن این گروه به قدرت کمک خواهد کرد یا نه. اینجاست که توافق ترامپ یا پروژه ترامپ متفاوت از پروژه نتانیاهو و دولت ترامپ هیچ برنامه‌ای نداره که برای اینکه اگر امروز بزنه، حتی اگر زدن محدودی هم باشه، بعد از این زدن برنامه آینده برای قدرتی یا حکومتی که در ایران خواهد بود چه خواهد بود. اینجاست که تمام به نظر من این رفت آمد، این صحبت ها، این سردرگمی که وجود داره سر همین بعد از حمله محدود چه خواهد بود، چون که گفتم حمله طولانی مدت نخواهد بود، حمله کوتاه مدت و محدود خواهد بود. حالا حمله محدود چه کسی به قدرت خواهد رسید و چه کسی در قدرت خواهد ماند، این پروژه‌ای که به نظر من نتانیاهو داره برای ترامپ میاره، چون که هنوز دولت ترامپ روی این پروژه به این نتیجه نرسیدن و جمهوری اسلامی با دانستن این واقعیته که داره سعی میکنه هر جوری شده برنامه نتانیاهو روی میز نیاد و برنامه همون ترامپ و همون توافقی که میخوان انجام بدن هست و به نظر من سفر لاریجانی هم دقیقاً نشان از این داره که جمهوری اسلامی میخواد هر جوری شده با ترامپ به توافق برسه. آقای جاودانفر، به نظر شما نتانیاهو با چه امیدی داره به سمت واشنگتن میاد؟ ببینید یکی از سوالایی که باید پرسید اینه که حدود 2 هفته پیش 10 روز پیش آقای جرارد کوشنر و آقای استیو ویتکوف در اسرائیل بودن، حتی کمتر اگر اشتباه نکنم. آقای نتانیاهو با اونها ملاقات کرد. آقای نتانیاهو موضوعهایی که برای اسرائیل مهم هستن رو با اونها مطرح کرد. پس چه لزومی داره که الان آقای نتانیاهو پاشه بره آمریکا از اسرائیل؟ یکی از فرضیه‌هایی که در اسرائیل وجود داره این است که آقای نتانیاهو مطمئن نیستش که آقای کوشنر و آقای ویتکوف واقعا دیدگاه‌های ایشون رو با همون دلسوزی که آقای نتانیاهو بهشون گفته منتقل بکنن به آقای ترامپ. پس برای همین مهم هستش که آقای نتانیاهو بره با آقای ترامپ صحبت بکنه و بخواد نگرانی‌های اسرائیل رو بگه، چون آقای کوشنر و آقای ویتکوف اختلافات بسیار بزرگی با آقای نتانیاهو داشتن در مورد مسئله غزه، به خصوص اینکه آقای نتانیاهو به قطر حمله کرد و اونها به شدت عصبانی شدن با این اقدام آقای نتانیاهو. پس یکی از دلایلی هستش که آقای نتانیاهو رفته آمریکا، برای اینکه
به نظر میاد که واقعا اختلافاتی که وجود داره بین ایشون و آقای ویتکوف و آقای کوشنر باعث شده که ایشون احساس بکنه که خودش باستی بره و مسائلی که برای اسرائیل هستن رو مطرح بکنه که اونا ما همشو میدونیم که چی هستن، مسئله موشک، مسئله برنامه اتمی و مسئله گروه‌های نیابتی ایران. ولی یک مسئله دیگه هم که باستی بهش اشاره بکنم، البته دو مسئله دیگه ولی کوچیک بهشون اشاره میکنم مختصر. یکی این که الان ما داریم به سال انتخابات برای آقای نتانیاهو خیلی مهمه، در تمام مصاحبه‌هاش میگه این دفعه هفتمی که من با آقای ترامپ ملاقات میکنم، دفعه هفتم، هر دفعه اینو تکرار میکنه برای مسئله انتخابات. و یه مسئله دیگه هم این هستش که این هیئت صلح غزه که برای آقای نتانیاهو میتونه اتفاقا گرون تموم بشه چون ترکیه و قطر در اون هیئت هستن، ولی برای اینکه اونو بخواد میشه گفتش که مسئله رو عوض بکنه راجع به ایران حرف میزنه که راجع به مسئله هیئت صلح غزه حرف زده نشه. خانم برادوسی که از ابهامات میزان همراهی آمریکا و اسرائیل به نظر میرسه. آقای جاودانفر الان به بعضی از اختلافاتی که مثلا جارد کوشنر و ویتکاف با نتانیاهو دارن اشاره کرد. همین دم پرواز آقای نتانیاهو سفیر ایالات متحده در اسرائیل مایک هاکبی به خبرنگاران گفتش که نه، ایالات متحده و اسرائیل اتفاقا خیلی همسو و هم نظر هستن در مورد ایران. ولی بعد مثلا دیروز هم یه گزارشی بود، احتمالاً دیدید، هاکان فیدان وزیر خارجه ترکیه در یک مصاحبه گفته بود که چند ساعت قبل از حمله اسرائیلی ها در اون جنگ 12 روزه به ایران، وزیر خارجه آمریکا آقای مارکو روبیو با او تماس گرفته، گفته به طرف ایرانی بگید اتفاقی داره میفته. خیلی سردرگمن که چطور ممکنه یک متحدی مثل اسرائیل میخواد به ایران حمله بکنه و بعد طرف آمریکایی به ایران بخواد سیگنالی بده. چطور میشه همه این ابهامات رو ترجمه کرد؟ ببین دقیقاً این تایید حرفی که میزنم به خاطر اینکه خواسته آمریکا با خواسته اسرائیل متفاوته. برای آمریکا حالا هاکان فیدان خب به نظر من حرفی که زده خیلی مهمه. اگر حالا طرف آمریکا هنوز نه تایید کرده نه رد کرده، خب این چنین حرف خیلی مهمی داره میزنه هاکان فیدان در مورد اینکه خب بهش زنگ زدن، بهش گفتن آمریکا، اون مارکو روبیو بهش بگه که به مقامات جمهوری اسلامی خبر بدید. این یعنی دقیقاً اون متفاوت بودن اهداف آمریکا با اهداف اسرائیل که خب جمهوری اسلامی خیلی وقتا سعی کرده نشون بده که نه، دولت ترامپ یا اسرائیل، لابی اسرائیل تاثیر میذاره رو تصمیمات ترامپ، که اگر این حقیقت داشته باشه نشون میده که کاملا اهدافشون متفاوته. اهداف ترامپ همیشه این بوده، خب حتی در مورد موضوع صلح غزه با تمام فشارهایی که وارد کرد، گفت میخوایم غزه مردمش از غزه خارج بشن. بعدم دیدیم خب توافقی که وجود داره یا اون گروه صلحی که وجود داره کاملا متفاوت داره رفتار میکنه. پس اول با یک فشار کاملا شدید با خواسته‌های خیلی زیاد میاد حرف میزنه ترامپ، بعدم وقتی که به چیزی که میخواد محدوده و خیلی کمه راضی میشه و یک پیروزی محدود یا پیروزی کوتاه مدتی رو داره اعلام میکنه. ولی سیاستی که نتانیاهو داره، سیاستی که خب اسرائیل داره، به نظر من اسرائیل داره حلقه های دورش، یعنی اون حلقه هایی که امنیت اسرائیل رو دارن تهدید میکنن. خب میدونیم در اواسط سالهای 90 بود که ایران به این حلقه اضافه شد. تا سالهای 90 ایران جزء اون حلقه های تهدید برای اسرائیل نبودن و الان حلقه های دور اسرائیل یا حلقه های برای تهدید امنیتی اسرائیل به نظر من الان نه تنها ایران و جمهوری اسلامی هست، اینه که در سوریه و ترکیه و قطر هم الان افسوده میشن به این حلقه تهدید و علیه اسرائیل. برای همین هم هست اسرائیل داره سعی میکنه هر جوری شده در توافقی که صورت میگیره با جمهوری اسلامی تمام خواسته های اسرائیل به دست اومده باشه و این توافقی به نظر من با جمهوری اسلامی در این شکلی که الان داریم امکان پذیر نیست، چون که میدونیم خب جمهوری اسلامی فاندیشنش، اساسش مبارزه با اسرائیل. پس اسرائیل سعی میکنه اون پروژه‌ای رو که مخالف پروژه ترامپ هست، اون نتیجه‌ای رو که دولت ترامپ نداره میخواد چیکار کنه بعد از این حمله‌ای که اگه صورت بگیره، داره این پروژه رو به نظر اون پروپوزال رو میخواد روی میز بذاره و میدونیم با تمام اون مشکلات امنیتی که وجود داره نتانیاهو میخواد خودش اون پروپوزال رو یا اون پروژه‌ای که سالها روش کار کرده. من اینو به نظر من این پروژه‌ای که اسرائیل برای بعد از خامنه‌ای داره، نه بعد از جمهوری اسلامی، بعد از خامنه‌ای داره، سالها در موردش
در داخل ایران کار کرده و اسناد میکنم به اون نفوذی که که اسرائیل در ساختار سپاه پاسداران داره. برای همین هم هست به نظر من گروهی یا کسانی که اسرائیل میخواد بعد از خامنه‌ای به قدرت برسونه الان هم در سپاه پاسداران با اسرائیل در اتصال هستن، در تماس هستن و اسرائیل داره سعی میکنه از تمام گروه‌ها استفاده کنه تا بدون اون نتیجه‌ای که میخواد به دست بیاره. ولی اینجا فقط یک اکتره که میتونه هم مخالف برنامه ترامپ باشه هم مخالف برنامه نتانیاهو بشه و اون به نظر مردم ایرانه که خیلی سخته بخوان اون توافقی که اسرائیل میخواد رو قبول کنه یا توافقی که ترامپ میخواد رو قبول کنه، به خاطر اینکه ما در مورد چی صحبت میکنیم؟ در مورد بیش از 30,000 نفر که کشته شدن که خانواده این 30,000 نفر رو در نظر بگیریم چه جمعیتی در ایران الان علیه هر گونه سازش، هر گونه توافق با این رژیم هست. برای همین هم هست به نظر من اکتر سوم که مردم ایران هستن باید سعی کنن اون توافقاتی که اسرائیل میخواد انجام بده و توافقاتی که ترامپ میخواد انجام بده در مسیر خواسته مردم ایران باشه، نه اینکه اونها مردم ایران رو به عنوان ابزار استفاده کنن برای توافقات خودشون. و اینجاست متاسفانه که قدرتی که هنوز مردم به دست نیاوردن. حین صحبت تصاویر زنده هم دارید می‌بینید از کاخ سفید. کارولین لویت سخنگوی کاخ سفید داره صحبت می‌کنه. یک گوشه ما متوجه واشنگتن به محضی که حرفی در مورد ایران بزنه حتما اون رو برای شما بازگو خواهیم کرد. آقای جاودانفر، مشخصه که خب ریزه‌کاری‌های زیادی هست، اختلافاتی هست، اینا واقعیت‌هایی هست که در این موضوع وجود داره. همین اختلافات اسرائیل و آمریکا به کنار، نفوذی که ترک‌ها، قطری‌ها، اماراتی‌ها، کشورهای دیگر منطقه دارن، نقشی که اونها دارن بازی میکنن بر کسی پوشیده نیست. ولی وقتی در این دو طرف ترازو میذارید به نظر میرسه که اون کفه اختلافات عمیق ایران و آمریکا خیلی عمیق‌تر هست. اینطور نیست؟ چه سر موضوع هسته‌ای، چه سر گروه‌های نیابتی، چه سر برنامه موشکی، چه سر کشتار بی سابقه معترضان که آقای ترامپ وعده داده بود به کمک اونها خواهد اومد. کاملا. اولا اگه اجازه بدید من فکر کنم این اظهارات آقای حاکم فیدان رو من قبول نمی کنم. یعنی اینکه چیزی که ایشون میگن این هستش که آقای مارکو روبیو اومده یک مسئله‌ای که واقعا یک سر بسیار بزرگ نظامی هستش رو به این گفته و آقای روبیو میدونه که هر چیزی به آقای حاکم فیدان بگه میتونه آقای حاکم فیدان به ایرانیا بگه چند ساعت قبل از حمله و میتونه باعث نجات خیلی از سران سپاه پاسداران بشه. به من گفته به طرف ایرانی بگید، اونطوری که وزیر خارجه ترکیه مدعی هست میگه مارکو روبیو به من گفت به طرف ایرانی بگید تا چند ساعت آینده ممکنه هر اتفاقی بیفته. یعنی آقای مارکو روبیو فکر نمی‌کرد که میخواد جون کسایی که تو سپاه پاسداران رو نجات بده. من فکر کنم آقای حاکم فیدان این واقعا چیزی که ایشون میگن حقیقت نیستش. و حالا بذاریم کنار این مسئله دیگر رو. ببینید مسئله اینجاست که اینجا واقعا بستگی داره به آقای خامنه‌ای که علی خامنه‌ای که میخواد چیکار بکنه، که واقعا در آینده میخواد چه ایرانی رو تحویل مردم ایران بده. از یک طرف هم به شما میگم که بر دیدگاه من هستش، ببخشید، که بسیار مهمه که مردم ایران رو در نظر بگیریم. بسیار مهمه که هر توافقی که میشه مصلحت مردم ایران رو در نظر بگیریم. این خیلی مهمه. ولی من بهتون بگم آقای ترامپ نمیاد همچین کاریو بکنه. آقای ترامپ براش چیزی مهمترین مسئله مصلحت خودش هستش. اگه دست آقای نتانیاهو بود و من منتقد بزرگ ایشون هستم، میدونید خودتون، و یا اپوزیسیون بود، ما همه در اسرائیل میخوان که ولایت فقیه تمام بشه، که نظام براندازی بشه. هیچ وقت ولی این آقای ترامپ نمیاد این کارو بکنه چون در اولویتش نیستش. و تنها امیدی که میشه داشت برای اسرائیل این هستش که مسئله اتمی و مسئله موشکی رو حداقل در توافق آینده از جمهوری اسلامی این توانایی رو بگیرن. ممنونم از هر شما. مهر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل، و شکریا برادوست، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن. همزمان با تشدید سیاست فشار حداکثری آمریکا برای جلوگیری از صادرات نفت به وسیله جمهوری اسلامی، شرکت تحلیلی کپلر از کاهش خرید نفت ایران از سوی چین خبر داده. بر اساس داده‌های کپلر در ماه ژانویه میزان خرید نفت چین از ایران به محدوده 1 میلیون بشکه در روز افت کرده. این در حالیه که بارگیری نفت از ایران در ژانویه حدود 1,300,000 بشکه در روز گزارش شده که منجر به افزایش ذخایر شناور نفت ایران به 170 تا 190 میلیون بشکه شده.
این کاهش خرید در حالیه که بعد از توقیف 3 نفتکش مرتبط با انتقال نفت تحریمی ایران از سوی هند در روزهای اخیر، گزارش‌هایی از افزایش فشار آمریکا بر هند به منظور توقف خرید نفت و فرآورده‌های نفتی از جمهوری اسلامی منتشر شده. میاد ملکی، رئیس پیشین دفتر هدفگذاری تحریم‌ها در وزارت خزانه‌داری آمریکا از واشنگتن با ماست. آقای ملکی، در این شرایطی که کم و بیش بوی جنگ میده، چقدر این تحریم‌ها که تا قبل از این هم فشار سنگینی بر جمهوری اسلامی آورده بود، به نظرتون تأثیر گذاشته و خواهد گذاشت بر صادرات نفت ایران به چین؟ مرسی فراد جان. ببین، اول قبل از اینکه سوالتون جواب بدم، من یه مسئله روشن بکنم در مورد آمارهای در واقع صادرات نفت ایران. ببینید 2 تا عدد اینجاست که باید بهش دقت کنیم. یکی نفتیه که توی در واقع ترمینالات وارد، یعنی روی نفتکش‌ها گذاشته میشه توی ایران، و نفتیه که به چین یا به هند میرسه به خریدارا. عددی که مربوط به نفت بارگیری شده میشه، این ممکنه همینجوری بالا بمونه. خب چون ایران نمیخواد استخراج نفتش رو پایین بیاره، اون خیلی براش هزینه بر خواهد بود اگه استخراج نفت رو بیاره پایین. واسه همین شروع میکنه، ادامه میده که نفت روی نفتکش‌ها بذاره، از ایران خارج بکنه. این اتفاقی بودش که من تجربه‌ام توی سال 2019 2020 دیدم که چقدر اینا نفت رو میفرستادن بیرون، نفتکش‌هاشون رو به عنوان در واقع استوریج استفاده میکردن برای نفت. چیزی که اینجا باید ما بهش دقت بکنیم، نفتی که توی چین یا حالا توی هند که اونم خیلی پایین افتاده به دست خریدار میرسه. ببینید ما الان مسئله در واقع انحصار نظامی توی آبهای دور ایران داریم. این قضیه هم خیلی تاثیر میذاره روی کنار تحریما. کسانی که نفت رو از ایران میخرن توی چین که بیشتر اینا تیپا ریفاینری‌ها یا پالایشگاه‌های کوچیک هستن توی چین، اینا تصمیم خرید نفتشون رو بر اساس 2 تا قضیه میگیرن، 2 تا فاکتور میگیرن. یکی این که چقدر اعتماد بکنن روی نفت که بهشون تحویل داده بشه. ببین اینا نمیتونن پالایشگاه رو خاموش بکنن واسه تا نفت دستشون برسه. باید اعتماد داشته باشن که نفت بهشون میرسه، میتونن ادامه بدن کارو. یه فاکتور دیگه این که چقدر میتونن تخفیف روی اول بگیرن. تیپا ریفاینری یا پالایشگاه نفت کوچیک چین تو شرط مالی خوبی هیچ وقت نبودن. تکساشون رو ندادن، مالیات درست ندادن. اینا تخفیف خیلی روش حساب میکنن. حالا چیزی که دولت آمریکا اضافه کرده روی این تصمیم گیری، تحریم‌های خیلی شدیده. خب اینا الان در واقع ریسک تحریم شدن دارن و در واقع روی تحویل نفت هم نمیتونن حساب بکنن به خاطر اون حضور نظامی آمریکا. شما دیدید وزارت حمل و نقل آمریکا همین 2-3 روز پیش بود یا 2 روز پیش بود، من فکر می‌کنم، یه در واقع وارنینگی اعلام کرد واسه نفتکشایی که با پرچم آمریکا با پرچم کشور غربی تو خلیج فارس هستن که از آبای ایران دوری بگیرن. خب این پیغام ها، اون حضور نظامی آمریکا، این میتونه یه مقدار تو این تصمیم گیری خریدارا تاثیر بذاره. ریسک تحریم هستش که میتونه روشون تاثیر بذاره و از هر چیزی مهمتر اینه که الان نفت ونزوئلا وارد مارکت داره میشه و اون نفت ممکنه یه مقدار جلوی در واقع جایگزین نفت ایران بشه. و بحث آخرم اینه که خب خریدارا در موقع تخفیف، اونا که دنبال نفت تخفیف شده میگردن، نفت روسیه بیشتر میتونن روش حساب بکنن که به دستشون برسه تا نفت ایران. این ونزوئلا اشاره کردید جلب توجه میکنه. چقدر از تجربه‌ای که در ونزوئلا اتفاق افتاد میشه حد زدش که چه سرنوشتی متوجه نفت ایران هست؟ ببینید خب ونزوئلا خب خیلی نزدیکه. میتونیم اگر اتفاقی تو ونزوئلا افتاد است به عنوان حضور نظامی آمریکا، اینکه یه سری از این نفتکش‌های ونزوئلا که نفت ونزوئلا رو می‌بردن، خب وزارت دادگستری تو آمریکا حتی اینا رو گرفت. کاری که ما تو 2019 2020 دیدیم که انجام شد که خیلی تاثیر گذاشت روی در واقع خریدارا و شرکت‌هایی که نفت ایران رو برمی‌داشتن. چون شما وقتی که وزارت دادگستری این محموله رو میگیره، کسانی که توی کار حمل و نقل نفت هستن خیلی خطر این مسئله واسهشون انقدر زیاد هستش که وارد این نفت نمیشن. خب این توی ونزوئلا بود در کنار حضور نظامی آمریکا و در کنار تحریم‌های خیلی شدید. اینو ما الان میبینیم همین قضیه توی ایران داره اتفاق میفته، ولی خب تفاوتش اینه که در واقع ما الان میبینیم که وزارت خزانه‌داری اومد و یه سری
مجوزهایی صادر کرد که شرکت آمریکایی میتونن نفت ونزوئلا رو در واقع صادر بکنن. این میتونه تاثیر خیلی موثری روی تحریم‌های روی ایران بذاره، چون به هر حال نفت ونزوئلا توی مارکت میره بیرون. نوع نفت ونزوئلا نوع نفتی هستش که پالایشگاه‌ها میتونن از نفت ایران برن به نفت ونزوئلا، میاد هزینه براشون هست. ولی این ما دیدیم که توی جنوری از نفت ونزوئلا رفتن به نفت ایران و الان من احتمالم اینه که دوباره برگردم به نفت ونزوئلا یا نفت روسیه. حالا این نکته جالب هم در مورد ونزوئلا که مارکو روبیو وزیر خارجه آمریکا میگفت اینه که خیلی از این درآمدهای نفتی الان میره در بانک‌های قطری از ترس طلبکارانی که ونزوئلایی ها دارن. اینا میخوام ازتون بپرسم، الان میدونیم بخشی از فروش نفت ایران خب طبیعتاً توسط شرکت‌های واسطه در قلمروهای دیگری درآمدش دریافت میشه، بعضی اوقات توسط شرکت‌های سوری، بعضی اوقات توسط کمپانی‌های تراستی. به نظر میسه که حتی نقل و انتقالات مالی اون پول‌هایی که در خارج از ایران هست به داخل کشور هم الان با یک بحران جدی روبرو شده. ببینید سوال خیلی خوبیه. این در واقع انتقال پول به ایران، یعنی انتقال پولی که درآمد نفتی هست، این همیشه مشکل اساسی ایران بوده. اون مشکل حتی خیلی مهمتر از اینکه نفت رو بتونن به دست خریدار برسونن. خب تو این مدت، تو این سالهای گذشته، چیزی که ایران خیلی روش حساب کرده این پولایی که میرسه، یعنی پولی که در واقع اون درآمد نفتی که توی چین در واقع به دستشون میرسه توی چین نگه میدارن، این پول رو نمیارن توی سیستم بانکی که جایی در واقع ضبط بشه، توی چین نگه میدارن، از اون پول اضافه میکنن، خب یه سری واردات انجام بدن. یه سری صادرات کوچیک‌تر دارن مثل پتروشیمی، مثل محمولات کوچیک نفتی که اون درآمدش ممکنه از سیستم‌های بانکی چین و هند بیاد در واقع به اطراف ایران برسه که پول بقیه در واقع واردات ایران رو بده. یه مقدار این خب مشکلی که ایران همیشه داشته، اون پول وقتی میاد بیرون یا خیلی سریع ضبط میشه به خاطر در واقع سیستم‌های کامپلاینس، اون سیستم‌هایی که هست توی بانک‌ها که در واقع جلوی تحریم رو بخوان بگیرن، یا اینکه خیلی افرادی که این وسط میخوان پول به جیبشون بزنن، در واقع کامیشن میخوان در واقع بزنن و خیلی از این پولا هم که دیدید هیچ وقت به دست ایران نرسیده، مثل آقایون مثل زنجانی و اینا که این نفت گرفتن بفروشن، هیچ وقت پولش هم نیاوردن. ولی الان من فکر میکنم اینا به شرایطی دارن میرسن چون نمیتونن استخراج نفت رو بیارن پایین، براشون خیلی با ضرر تموم میشه، دوباره برمیگردن به همون سال 2018 2019 یا قبل از برجام که حتی اینا راضی بودن کسی بیاد نفت رو ببره، حالا پولشو بعدن هم تونست بیاره که خیلی از اینا هیچ وقت برنگشت متاسفانه. ممنونم از شما. میاد ملکی، رئیس پیشین دفتر هدفگذاری تحریم‌ها در وزارت خزانه‌داری آمریکا از واشنگتن. وزیر خارجه ترکیه هشدار داده در صورت دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای شاید آنکارا هم وارد این رقابت تسلیحات هسته‌ای بشه. هاکان فیدان که با CNN ترک گفتگو می‌کرد گفته چنین سناریویی میتونه کشورهای منطقه رو تحت فشار قرار بده و توازن امنیتی خاورمیانه رو دگرگون کنه. به گفته فیدان تصور اینکه حملات هوایی آمریکا یا اسرائیل بتونه به تغییر رژیم در ایران منجر بشه به گفته او یک خیال خامه و هشدار داده اتکا به گزینه نظامی پیامدهای پیشبینی ناپذیری برای منطقه داره. علی صدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ما. آقای صدزاده، اگه بعضی از این کشورهای عرب حاشیه خلیج فارس مثل سعودی ها این حرف رو بزنن درک شاید راحت تر باشه، چرا به نظرتون ترکیه چنین اظهاراتی رو بیان میکنه؟ کشوری که عضو ناتو هست، خودش میزبان سلاح‌های هسته‌ای آمریکا هست، چرا باید اونها به دنبال رقابت هسته‌ای باشه؟ من فکر کنم چندون جدی نبوده حرفش، چون گفته اگر ایران به بمب اتمی برسه و همین الان من خبر خوندم که ترامپ به آقای فیدان گفته که شما مطمئن باشید ایران هیچ وقت به بمب اتمی نخواهد رسید. بنابراین این پیش‌فرضی رو که آقای فیدان گذاشته عملاً مطرح نیست. بنابراین خود آقای فیدان هم تو این مصاحبه‌ای که با CNN ترک داشته گفته که ما امضا کننده قرارداد منع گسترش سلاح‌های اتمی هستیم، پایبند هستیم، یعنی بنابراین ما بدون اطلاع جهان دست به چینکاری نخواهیم زد. علاوه بر این همونطور که شما گفتید ترکیه عضو ناتوه و هر گونه به اصطلاح تصمیم در مورد نوع تسلیحات
به خصوص تسلیحات اتمی و سطح تسهیلات و اینکه حتی کجا این تسلیحات بایستی که انبار سازی بشه، اینها به عهده ناتوه، به عهده ترکیه به تنهایی نیست. اینه که من فکر میکنم این حرفی که آقای فیدان زده بیشتر برای فشار به ایران هست که در مورد مسئله اتمی کوتاه بیاد تا به یک توافق برسه و نه اینکه ترکیه میخواد به بمب اتمی برسه. گرچه بعضی از روزنامه‌های اسرائیلی هم به صورت مفصل نوشتن که ترکیه در پی بمب اتمی هست اگر رقابت ها به اونجا برسه و اینا، ولی من فکر میکنم این نگرانی که ترکیه به بمب اتمی دست پیدا کنه بدون اطلاع ناتو اصلا غیر قابل تصور هست. من فکر کنم همینی که گفتم بیشتر اینی که فشار بیاره به جمهوری اسلامی در این مذاکرات که هست کوتاه بیاد. و یکی مسئله دیگه هم هست، ترکیه یکی از کاندیداها کشورهایی بود که قرار بود اسمشو میبردن مثل روسیه که اون 400 کیلوگرم اورانیوم غنی شده ایران به اونجا بره. این که هنوز مطرح است یا نه نمیدونیم، ولی اینم یکی از دلایلش هست که ترکیه میخواد یک سهم اساسی ایفا بکنه در به هر حال موفق شدن این مذاکراتی که بین ایران و آمریکا صورت میگیره. به نظر میسه که خیلی فعال شدن ترک‌ها، به خصوص در تلاش برای عدم یک رویارویی نظامی. چه هست منفعت اصلی ترکیه از اینکه جمهوری اسلامی احیانا ساقط نشه؟ نگران چه هستن ترک‌ها؟ یا نگران هژمونی بیشتر اسرائیل در منطقه هستن؟ نگرانی موج مهاجرتن؟ چی اون دغدغه اصلیشون به نظرتون؟ یک مجموعه از دغدغه دارن. دو تاشو شما گفتید، هم باعث هژمونی اسرائیل میشه، هم باعث آمدن یک موجی از مهاجرت از جانب ایران میشه. ولی واقعیت این است که شما اگر تاریخ پیشرفت اخیر ترکیه رو از زمانی که به هر حال اسلامگراها سر کار آمدن نگاه کنید، همراه بوده با افول ایران. یعنی در حقیقت از قبال وابستگی ایران به ترکیه در حقیقت رشد کرده مقداری از صنایع ترکیه، اقتصاد ترکیه. ترکیه یک ایران ضعیف میخواد، میدونه که هرچی که ایران ضعیفتر باشه ترکیه به اصطلاح پناهش به ترکیه بیشتر خواهد بود، نیازش به ترکیه بیشتر خواهد بود. ترکیه تبدیل میشه به مرکز معاملات مستقیم یا غیر مستقیمی که ایران مجبور به خارج از کشور انجام بده. ترکیه میشه به هر حال یک جای بسیار مهمی برای جمهوری اسلامی و از قبال اون ترکیه میلیاردها درآمد خواهد داشت. یکی اینه. دوم، من فکر کنم از نظر فرهنگی هم بسیار مهمه. از نظر فرهنگی به این علت مهمه که اگر جریان جنبش ایران موفق بشه علیه جمهوری اسلامی پیروز بشه و قسمت اعظم مردمی که پیروز میشن علیه اسلام سیاسی در حقیقت دارن پیروزی به دست میارن، و این در اوضاع ترکیه که به هر حال به عنوان پرچمدار کشور اسلام سیاسی در بین کشورهای متفاوت هست خیلی تاثیرگذار خواهد بود. حتی اون زمانی که جنبش زن زندگی آزادی بود، نگرانی ترک ها خیلی زیاد بود که به هر حال یک جنبشی که یک وقتی که موفق شده بود یک نظام اسلامی بر سر کار بیاره، الان تمام مردمش بسیج شدن و دارن این نظام اسلامی رو از بین میبرن. و این میتونه از نظر فرهنگی روی نه تنها ترکیه، من فکر کنم روی خیلی از کشورهای همسایه تاثیر بذاره. به همین علت هم هست که این همبستگی به اصطلاح، این همدستی که بین عربستان سعودی و قطر و امارات و ترکیه و همه اینها که مبادا رژیم جمهوری اسلامی سقوط بکنه، یک به دلیل اینکه از نظر اقتصادی برشون به نفعشونه ایران ضعیف، همونطور که میگید دبی شده به محل یکی از مهمترین کارهای مستقیم یا مستقیم غیر اقتصادی ایران. دو، از نظر فرهنگی براشون خیلی گرون تمام خواهد شد که یه چنین جنبش غیر اسلامی پیروز بشه. سوم، اینکه به هر حال اگر یک دولتی، هر دولتی که بعد از این دولت سر کار بیاد، از نظر بالقوه
برای اینها یه رقیبی بود، چون اینها خاطرشون رو از قبل از جمهوری اسلامی فراموش نکردن که به هر حال رژیم شاه با اینها چجوری از بالا به پایین نگاه میکرد. آقای سرزاده، قبل از اینکه بذارم بریم میخوام در مورد این صحبت‌های هاکان فیدان در مورد تماس تلفنی مارکو روبیو با اون هم ازتون بپرسم. خیلی ها رو سردرگم کرده که چطور ممکنه اگر واقعا آقای فیدان راست گفته باشه وزیر خارجه آمریکا در آستانه حمله مهمترین متحد خاورمیانه‌اش از طریق ترکیه سیگنالی به تهران بفرسته. اینم در حقیقت در امتداد همون چیزی که عرض کردم، برای اینکه فشار بیارن به جمهوری اسلامی که تو بایستی به هر حال دستتو بالا بکنی و تسلیم بشی در خیلی از مسائل. حرف فیدان در مورد بمب اتمی یا این که فیدان و این حرف واقعا روبیو بهش زده، چون من فکر نمی کنم که فیدان از قول آقای روبیو دروغ بگه. اینها فشارهایی هست به جمهوری اسلامی که آخرین مقاومت هاتون از دست بدید، بایستی تسلیم بشید و شرایط ما رو بپذیرید. ظاهرا شرایط آمریکا برای جمهوری اسلامی خیلی خیلی سخت هست پذیرفتنش. نه تنها مسئله اتمی، من فکر کنم حاضر هستن کنار بیان. لاریجانی رفته به مسکو، قرار هست که این 400 کیلومتر اورانیوم رو خارج کنه از ایران و راجع به بقیه مسائل اتمی حاضرن کاملا کنار بیان. ولی اون چیزی که براشون خیلی مهمه خواسته های آمریکا در مورد مسئله موشکیه که اینها ظاهرا نمیتونن بپذیرن. ممنونم از شما علی صدرزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت. ویدئویی ساختگی در کانال‌های تلگرامی نزدیک به سپاه پاسداران منتشر شده که در اون نحوه بازداشت سران اصلاحات شبیه سازی شده و در اون افرادی شبانه بر بستر جواد ظریف، حسن روحانی و محمد خاتمی ظاهر میشن تا اونها رو که با چهره‌ای وحشت زده به تصویر کشیده شدن بازداشت کنند. در پایان ویدئو هم متنی با عنوان اصلاح عاشورایی ظاهر میشه. این ویدئو رو با هم ببینیم. جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی، به ما پیوسته. چه است آقای رجبی به نظرتون دلیل انتشار چنین ویدئویی الان؟ درود بیکران. صداهای داخل خود جمهوری اسلامی هست که سردمدارش خاتمیه، کناراش مثلا سردمدارش روحانیه، کناراش خاتمی و اینها هستن که اینها میگن که سیستم رو میشه اصلاح کرده. من و شما میدونیم که این سیستم اصلاح نمیشه. مردم هم میدونن قاطبه‌شون که این سیستم اصلاح نمیشه. قسمتی از داخل حکومت دنبال اینه که بگن که ما میخوایم اصلاح کنیم، تغییر ایجاد کنیم، بیشتر هم پیام رو به خارجی ها میدن. تو این وسطه به نظرم اینها دارن این پیام رو به اونهایی که این فکر میکنن که آقا اصلا فکر این کار رو نکنید، جمهوری اسلامی فرمش، ساختارش، اهدافش تغییر نمیکنه. میدیم خیلی راه اومد دیگه. خود همین خاتمی رو که الان اینها به این شکل کشیدنش براشون بیانیه هم داد، خیلی براشون کار انجام داد، اما اینها به نظر اون هسته سخت قدرت داره این پیامو میده که تو این وسطه که حالا فشارها از مذاکره هست، هرچه هست، اگر قسمتی از خود این اصلاح طلب ها داره با بیرون حرف میزنه، کاری میکنه که ما میخوایم تغییراتی اینجا انجام بدیم، میخواد بگه که این دیوار بنبسته. خیلی کوتاه اگر بفرمایید، آخه چهرهایی مثل خود خاتمی که بعد از این اعتراضات و کشتار عملا تمام قد پشت حکومت ایستادن، دیگه چه نگرانی از اونها دارن؟ نگرانیشون این نیست که اونا که خب همیشه وای میسن به امید اینی که تکنانی بگیرن، اما توی این شرایط جمهوری اسلامی بسیار احساس خطر میکنه اینی که تغییر از داخل خود سیستم اتفاق بیفته و این تغییر داخل خود سیستم هر خطری اگر باشه اونها تلاش میکنن توی نطفه خفش بکنن. مرحله اول اصلاح طلب هاست. من فکر میکنم این دایره گسترده تر خواهد شد.
ممنونم از شما جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی با ما، و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. قبل از پایان برنامه بگم که در دقایق گذشته دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا در مصاحبه با آکسیوس گفته شاید یک ناو هواپیما برای دیگر رو هم به سمت ایران بفرسته. تا برنامه بعدی، بدرود.